این پیراشکی دل همه رو به دست میاره. هم بدون فره، هم مواد میانیش لذیذ و متفاوته. با اکوکوک همراه باشید. برای خمیر 300 گرم ماست کفیر یا ماست ترش، 1 عدد تخم مرغ، 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری شکر با هم مخلوط کنید. « 500 گرم آرد و 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر بریزید. با دست ورز بدید. یه 1/4 پیمانه روغن مایع اضافه کنید و ورز بدید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. روش رو بپوشونید و 10 دقیقه استراحت بدید. 2 عدد پیاز خرد شده رو با مقداری روغن تفت بدید تا سبک بشه. 1 قاشق چایخوری ربع اضافه و مخلوط کنید. « 300 گرم گوشت چرخ کرده، 1 قاشق چایخوری نمک، فلفل سیاه و پاپریکا بریزید و تفت بدید. 300 گرم کلم خرد شده اضافه کنید و 15 دقیقه در تابه رو ببندید تا بپزه. بعد بذارید کنار تا سرد بشه. خمیر رو به سطحی که آرد پاشی کردید منتقل کنید. به 12 قسمت تقسیم و چانه کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. روش رو بپوشونید تا خشک نشه. چانه ها رو تک تک گرد باز کنید. وسطش از مواد گوشتی بریزید. به این صورت 3 گوش ببندید و درزش رو با انگشت بگیرید. داخل روغن بچینید. 2 طرفش رو برشته کنید و از تابه خارج کنید. طعم و بافتش فوق‌العاده است. کنار خانواده از این پیراشکی‌های لذیذ و بی دردسر لذت ببرید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید.
و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.